برنامه را با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. جایزه 2023 بنیاد کویت به دلیل تحقیقات و فعالیت در حوزه کنترل سرطان، بیماری‌های قلبی و دیابت در منطقه مدیترانه شرقی به دکتر داوود خلیلی، عضو هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی شهید بهشتی اهدا شد. هزینه این جایزه توسط سازمان بهداشت جهانی تأمین می‌شود. پیش از این دکتر فریدون عزیزی رئیس پژوهشکده قدرت در سال 2007 میلادی موفق به دریافت این جایزه شده بود. بر اساس گزارش رسانه‌های ایران، برف و کولاک شدید در جنوب و مناطق مرزی آذربایجان غربی دسترسی‌ها و جاده‌ها به 80 روستا را مسدود کرده است. ایرج دستنشان، مدیر کل راهداری و حمل و نقل جاده‌های آذربایجان غربی گفت در حال حاضر راه‌های ارتباطی 80 روستا در سطح استان شامل چالوران با 40 روستا، خوی با 17 روستا، تکاب با 4 روستا، ارومیه با 4 روستا و اشنویه با 15 روستا به علت بارش برف و کولاک شدید مسدود است. وی از شهروندان خواست با توجه به وضعیت جاده‌های این استان از سفرهای غیر ضروری در مسیرهای برفگیر خودداری کنند. بارش برف همچنین موجب تعطیلی مدارس در نقاط مختلف آذربایجان غربی نیز شده است. انبوهی از زائران مراسم عبادی و شعائر مربوط به روز اول ماه رجب را در شهر مقدس کربلا گرامی داشتند. روز شنبه اول ماه رجب شهر مقدس کربلا شاهد حضور گسترده زائران از داخل و خارج عراق بود که شعائر این ماه مبارک را در حرم‌های مطهر امام حسین و حضرت ابوالفضل عباس سلام الله علیهما گرامی داشتند. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، انبوهی از زائران از استانهای مختلف عراق و همچنین زائران عرب و خارجی اولین روز ماه رجب را در شهر مقدس کربلا که مصادف با سالروز ولادت امام محمد باقر علیه السلام بود گرامی داشتند. خبرنگار ما در ادامه افزود حرم‌های مطهر امام حسین و حضرت عباس پذیرای خیلی مؤمنان خداجو بودند و موکب‌های حسینی نیز با پذیرایی از زائران و اطعام آنان خدمات لازم را به آنها ارائه کردند.